سلام دوستان، هم خونه شخصی منه. من شعبازی هستم. امیدوارم همیشه شاد باشین. متاسفانه خونه من نگاه کنین، یه قسمتی از اتاق خواب بچه هاست. اکثر جاهاش نشست کرده. پرستر آبهای زیرزمینی. خونه ما بغل کوه. شهرداری 10 سال قرار جابجایی به ما بده، هنوز مانده. متاسفانه کسی هم جوابگو ما نیسته. حدود شاید 50-60 خانوار اینجوری همین مشکلات دارن. همه خونه ها نشست کرده، ترک دارن، افت زمینه، خونه ها در حال تخریب هستن. در واقع ما به مکافات اینجا زندگی میکنیم. اینجا هر سال باید تعمیر بشه. ترکی داره که سال 3-4 بار باید گچکاریش کنیم، سیمانکاریش کنیم. نگاه کنین اینا صرف باشه. نگاه تمام ترک ها ریز، پیدا نیست. حالا تو فیلم زیاد پیدا نیست. حضور شما عرض کنم که یه هم زندگی ماست. چیکار کنیم؟ نه شهرداری جواب درست حسابی با میده، نه استانداری، نه فرمانداری. دیگه تا همین مونده ایم. خدا بزرگه، توکل بر خدا. یه هم قسمتی از خونه ماست، قسمتی از خوابمونه. تمام قسمتاش در حال فرو ریختن است، گچاش ریختنه. یه هم سیمان ها زیرش پیدا. ما گزارش کردیم به خدا، توکل بر خدا.